سلام عرض کنم خدمت شما دوستان با جلسه چهارم آموزش ماژول HTML5 در خدمتتون هستم. خب ما بعد از اینکه مطابق صحبت‌های جلسه گذشته رفتیم و به نوعی لایسنس تریال رو دریافت کردیم از خود سایت فایل، که حالا اینجا هم آدرسش رو براتون گذاشتم که به چه صورتی هست. میایم و حالا به نوعی اون آی پی رو ست میکنیم و همونجور که خدمتتون گفتم با زدن کامند کانفیگ توی محیط CLI که اون ماشینمون رو لانچ کردیم آی پی ست میکنیم و آی پی رو هم میتونید مطابق همین به نوعی شماتیکی که داخل شکل براتون گذاشتم ست بفرمایید و بعد به نوعی ما یک لایسنسینگی رو میتونیم بیایم فعال بکنیم که از این منوی لایسنس، حالا من چون قبلا این کار رو انجام دادم دیگه الان یعنی اومد بالا و به نوعی اون قسمت رو بهمون نشون نمیده، یک دوزیری به ما میده و ما کپی میکنیم داخل این قسمتی که در active.f5.com هست و به نوعی ما اون لایسنس کی رو میگیریم. وقتی که این کار رو انجام بدیم وارد به این شکل در میاد، یعنی به نوعی یک بار ما لاگوت میشیم و دوباره که لاگین میکنیم وارد همچین چیزی میشیم که به نوعی به ما گفته میشه که میتونیم ما ریسورسمون رو بیایم و به نوعی تخصیص بدیم. خب اینجا موضوعی که هست همونجوری که حالا توی قبلتر هم یک نیم نگاهی بهش داشتیم، ما میتونیم که بیایم و یک اپلاینس فیزیکی رو یا به نوعی حالا اون VM مجازی که دریافت میکنیم شامل فقط یک ماژول باشه یا اینکه ماژول های دیگه ای رو هم بتونه به نوعی کاور بکنه در کنار ماژول اصلی. و اینکه خب ما خیلی از به نوعی سلوشن هایی که با تجهیز F5 پیاده میکنیم نیازمند پروویژن کردن بیش از یک ماژول هست و از طرف دیگه منطقی نیست وقتی ما داریم یک هزینه گزافی رو برای یک تجهیزی میدیم نمیم از قابلیت های مختلفش استفاده بکنیم و اینکه ما بتونیم ماژول های مختلفی از یک تجهیز رو رام بکنیم به ما این قابلیت رو میده که خب خیلی دستمون بازتر باشه، بتونیم بر اساس اون پتانسیتی که اون تجهیز به ما میده بیایم و چندین تجهیز رو به نوعی چندین راهکار رو در شبکمون پیاده سازی بکنیم. با این لیست ماژول ها تو جلسه اولمون آشنا شدیم، ولی موضوعی که هست ما باید بیایم ببینیم که فرق این تایپ های پروویژنینگ به چه صورت هست. اگه بخوایم که یک نگاهی داشته باشیم به این موضوع، ما بر روی مثلا ماژول منیجمنت میتونیم سه تایپ اسمال، مدیوم و لارج بیایم و این ماژول رو به نوعی پیاده سازی بکنیم که بسته به حالا اون به نوعی ظرفیت پردازشی، بسته به ترافیکی که ما توی این کانتکست داریم میتونیم این رو انتخاب بکنیم که پیش پرداش به صورت اسمال هست. ولی برای این ماژول های دیگه‌مون میبینیم که ما به نوعی گزینه های دیگه ای داریم مثل دیکیتد، نومینال یا مینیمم. که فرق اینها به چه صورت هست؟ فرق اینه که خب ددیکیتد همونجور که اسمش مشخص هستش ما داریم به نوعی کل این به این به نوعی این گست رو، کل این به نوعی اپلاینس رو داریم در اختیار این ماژول قرار میدیم و میگیم کل ظرفیت پردازشی فقط داخل این ماژول، داخل این گست برای این ماژول باشه. و همونجور که گفتیم ما به واسطه لایسنس VCMP
میتونستیم بیایم یک لول بالاتر عمل بکنیم، یعنی اینکه کل یک اپلاینس فیزیکی رو تخصیص ندیم به یک ماشینی و بتونیم بیایم گست های متفاوتی رو ایجاد بکنیم و حالا میبینیم که خب میتونیم داخل همین گست های متفاوت هم بسته به کارکردمون بیایم بیش از یک ماژول رو ما ران بکنیم. که مثالش میتونه این باشه که خب ما خیلی از جاها فقط لود بالانسینگ میخوایم، پس LTM ما کفایت میکنه. خیلی از جاها ما وف میخوایم، ASM LTM ما کفایت میکنه، ماژول DNS میخوایم، به همین ترتیب. و خب این وقتی ما روی گزینه مثل نامینال میذاریم، یعنی اینکه ما یک ظرفیت پردازشی بهش میدیم و اگر بیشتر از این نیاز داشت بتونه دریافت بکنه و این راه براش باز باشه برای دریافت این. و مدل مینیموم هم به این صورت هست که خب ما داریم اون ظرفیت رو فیکس پارت براش میبندیم و به نوعی روی این ظرفیت براش قرار میدیم و خب شاید خیلی از گزینه‌های مناسب اگه بخوایم بر اساس ماژول صحبت بکنیم، ما وقتی داریم در خصوص یک ماژولی صحبت میکنیم که یک سرویسی رو داره هندل میکنه مثل ASN، مثل DNS، مثل ماژول لود بالانسینگ، پس گزینه مینیموم نمیتونه گزینه مناسبی برای ما باشه. ما باید یک ماژول رو داشته باشیم که بر اساس حالا ترافیک ورودی پردازشش اگر که بالاتر رفت بتونه به نوعی اون ظرفیت پردازش رو تامین بکنه. ولی اگه مثلا داریم ما یک ماژولی مثل AFM استفاده میکنیم به عنوان یک فایروال، به عنوان یک دیداس پروتکشن علل خصوص، خب این لزوما ظرفیت پردازشی این به این صورت نباید باشه که خب خیلی تغییر بکنه و ما باید بیم اینو فیکس پارت بدیم و به نوعی مینیموم میتونه گزینه مناسبی برای ما باشه. داخل این به نوعی این قسمت که حالا توی حالا اون پنل اصلی وقتی که ما این رو به نوعی وارد میشیم توی سیستم ریسورس پروویژنینگ هست که حالا این صفحه اولیه که اون قسمت به نوعی ستاپ اولیه ما هست، میتونیم رو هم باز از منوی ریسورس پروویژنینگ ببینیم که من دو تا ماژول رو اینجا تیک زدم که صرفا ماژول LTM رو با توجه به اینکه یک به نوعی یک VMware دیگه هم دارم با مشکل ریسورس نخورم، ماژول LTM رو من پروویژن میکنم و اینجا باید تایمی رو ثبت بکنیم تا اینکه این تجهیز بالا بیاد. بعد از اینکه این کانفیگ رو انجام دادیم، من چون ویدیو رو پاس کرده بودم و با همین منوی آشنای تجهیز F5 روبرو میشیم که خب باز شدیم در داخل حالا این منوی قسمت سیستم بتونیم و به نوعی پارامترهای که مربوط به ریسورس پروویژنینگ هست رو با هم که داشته باشیم و میبینیم که خب یک لایسنسی هستش که به مدت 30 روزه هست، حالا چون بازه 30 روزه ای رو داره برای ما تأمین میکنه. خب وقتی که ما داریم در خصوص به نوعی VCMP صحبت میکنیم یا به نوعی در خصوص پردازش و نحوه پردازش پروسس‌ها توی F5 صحبت میکنیم، باید بیایم ببینیم که این پردازش به چه صورتی شکل میگیره. هر هسته کار فیزیکی F5 تجهیز F5 به دو تا کور لاجیک تقسیم میشه که یکی مربوط به قسمت دیتا پلین هست و دیگری مربوط به منیجمنت پلین. یعنی هر کدوم از این بی کورها به وظیفه حالا به نوعی دیتا پلینی و منیجمنت پلینی رو دارن که قاعده کلی این تقسیم بار اصطلاحاً CMP مکانیزم CMP هستش که
میاد و این نحوه به نوعی تقسیم ترافیک روی هر کور سی پی یو رو مشخص میکنه و این کلمه VCMP هم از همین CMP گرفته شده. یعنی اینکه جایی که ما به ازای هر ماژولی که پروویژن کردیم، به ازای هر گستمون یک ویرچوال CMP داریم و به نوعی اون تجهیز لزوما همش مخصوص یک کار نیست و این از همینجا آمده که گفتیم به دو تا قسمت VCMP گست و هاست تقسیم بندی میشه. خب ما مقوله دیگه ای که داریم داخل F5 مقوله پارتیشنینگ هست. این که ما میتونیم بیایم و به نوعی با مقوله پارتیشن آبجکت هایی رو تحت قالب یک پارتیشن مدیریت بکنیم. این چه کمکی به ما میکنه؟ این که بتونیم به نوعی هر یک سطح دسترسی بالاتری را به ازای مجموعه ای از ادمین های یک سازمان و جاهایی که حالا شاید ما داشته باشیم از سرویس بدیم و میخوایم اون سرویس رو مشخصا تحت قالب یک مدیریت، تحت قالب یک پارتیشن قرار بدیم، در اختیار حالا اون تیم مربوطه قرارش بدیم. خب ما وقتی که داریم در F5 صحبت از کانفیگوریشن میکنیم، اولین مبحثی که باید بهش توجه بکنیم این که خب ساختار کانفیگ توی F5 خیلی آبجکت بیس هست. یعنی اینکه ما باید بیایم و خیلی ابجکتیو به این موضوع نگاه بکنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه هر آبجکتی علاوه بر این که یک قسمتی از کانفیگ رو پوشش میده، یک رابطه چایلد و پرنتی هم با آبجکت های دیگه میتونه داشته باشه. به طور مثال ما آبجکت ویلنمون آبجکتیه که یک رابطه ای داره با آبجکت فیزیکال اینترفیسمون و سلف آی پی رابطه ای داره با آبجکت ویلن ما و یک رابطه چایلد و پرنتی ما در تمامی این آبجکت ها داریم و خب خیلی هم مناسبه برای یادگیری به قول مقوله F5 چون بسیار ما مفاهیم زیادی داریم اینجا، آبجکت های زیادی داریم. به نوعی اگر بتونیم این قاعده چایلد و پرنت رو توی ذهنمون داشته باشیم، خب خیلی کانفیگوریشن به نوعی راحت تر انجام میدیم و به نوعی مقوله رو خیلی سریعتر ما یاد میگیریم. من ادامه این مبحث رو توی ویدیوی بعد خدمتتون عرض میکنم. خدا نگهدار.